اصلا باباشم مثلا 2 بجه شبه 2:30 بجه فیکس 2 سی و چند دقیقه شب برک باباشم سر کار برم. این ماشین منه. بریم بار بدنیم دیگه را ممدن اینجا ترا بار خالی مونه بار میزنه. تابستان که میشه ما تنها چیز که بعد میه این موتورای دمیر بله جاده که من این موتورایشن غمه. تابستان های اروپا دیگه خیلی سوازه خراب میشه وقتی از اینا خیلی زیاد میه بله سرک بعض اینو بایسکل زیاد میه بایسکل هم اگر نه خوب از پالویش سرک پیاده روی هسته یا سرک دوچرخه هسته روهای پوبجی بوده
همیشه باید ماشین به میز نگاه کنیم تا خانه دوم از این سال میشه. آو راننده باید مطلعشون نوشکشون تا بزنه تابستان خیلی چیز میخواب میداخل چون شیشه را باز بینیم گرد خواب میاد. یعنی اینجا بس هست میستیم چون نمیشه دیست دادن مخره تا دیست دادن من نزنه نگان چی مخره کسیش بشه سیمان شد بیست دقیقه دیگه باید صبر کنم روز عجب هواش تو خدا خیلی اصلا تیر هوای خوبه چه خراب شد خیلی دیگه تمام جا دادم مگه نه بچه های خوبی ناز
وای سخت بعد تمیز کننش خیلی نخواه نماره زنبور اوکی بچه ها سایک چقدر تمیز شد نماشین نه از ما کار دیگه تقریبا نزدیک های تمامه دیگه بار اونایی که پخش کردنی بود پخش کردم و الان باید مروم گوشت بار میزنم پس مروم سمت شارس خود باید از اینجا گوشت بار بزنم دیوانه دیگه ممنده اینجا خیلی جای خیلی دارم ما چه رقم اینجا ماشین بار میزنم رفت خوب شد